یکی از نکات تربیتی مهم کربلا و در حادثه عاشورا و در سیره ابا عبدالله علیه السلام و یاران با وفایشی اخلاص است. عزیزان من، برادران من، امام علی مقام وقتی از مدینه خارج مشنه بیرار خوب محمد حنفیه را موگه که ما برای فساد نمورم، ما برای شر نمورم، بلکه پیغامی از ما، بلکه قیامی از ما، بلکه تحریکی از ما، بلکه نهضتی از ما برای ازیه که ما مردم را اصلاح کنم و او هم محض بر رضای پروردگار عالم. قیامی از ما برای مفادات شخصی از خود منیه، قیامی از ما برای فایده های دنیوی از خود منیه که ما خلافت را حاصل کنم و برم از او بعد خدای نخواسته نعوذ بالله عیاشی ها را که شروع کنم. ما برای ازی قیام نمونم. قیامی از ما برای پروردگار عالم هسته، محض بر رضای خداوند متعال است. فقط رضای خدا مد نظر از ما هسته و واقعا خداوند متعال عمل مخلصان را و تلاش مخلصانه افرادها را اینا را تباه نمونه، از بین نمبره. اجر دنیوی و اخروی به کسی که خالصتا لله اعمال انجام میده، خالصتا لله مجلس میخوانه، خالصتا لله مجلس گوش مونه، اعمال شرکسته از بین نمبره. اجرش دمزی دنیا هم میده و واقعا کلانترین اجری و پاداشی که به امام حسین علیه السلام داد این که تا قیامت را مردم حسین حسین مونه، پیر و جوان حسین حسین مونه، زنها حسین حسین مونه، مصیبت ها کی مایا مردم یاد امام حسین علیه السلام را مونه. ای او اخلاص از این بزرگوار بود در سرزمین کربلا که در دی دنیا اجر شد، در او دنیا اجری که معلوم است که قرب پروردگار عالم قاب قوسین و ادنا هست که در زور رسید مولای ازمو آقای ازمو. لذا اخلاص یکی از بزرگترین و کلانترین درسی که امروز سوسایتی ازمو متاسفانه منیشی مسئله اخلاقی که باید باشه او موجود نیه و امی اخلاص است. امام علی مقام می فرماید، امام حسین علیه السلام می فرماید خدایا تو آگاه هستی آنچه که ما هستم، ما هرگز بر نزاع و جنگ کی درو رئیستم بر سر قدرت نیست نمورم درو دنبال دنیا که ما این قیام را شروع نکدم، این تحریک از خاطر دنیا نیست. میخوایم که تعالیم دینی است و نشانی های مکتبی است را به مردم که است نشان بدم، عدالت است را به مردم نشون بدم و با ایجاد اصلاحی در معاشره که معاشره اصلاح شونه، مظلومان که است در امن که است باید این وظیفه از ما است. اینی ورم فقط و فقط بر رضای است که است ما قدم بال کدم. ما میخوایم جامعه اصلاح شونه، سوسایتی اصلاح شونه تا مظلومان در امن باشه، تا سننی است تا سنتی است در یک اجتماع اجرا شونه. عزیزان من، این امام در پیغام میده موشمو را که موشمو باید در اعمال ازمو، باید در کردار ازمو، باید در نظر و نیاز ازمو، باید در مجالس های ازمو، برگزاری مجالس ها باید محوریتی که قرار میگیره او پروردگار عالم باشه و اخلاص باشه، اخلاص باشه. نکته اساسی سرزمین کربلا و پیغام کربلا ایه که موشمو اخلاص ما بین خو پیدا کنیم. موشمو ما بین خو خدا را باید زندگی خو باید بیریم. خدای نخواسته آخری نکات بگم، خدای نخواسته نشته که آزاداری از ما برای خدا نباشه، خدا نخواسته نباشه که ما آزاداری مورم برای ازو نباشه، برای خدا نباشه، ماتم مونم برای خدا نکنم، نوحه میخوانم برای خدا نکنم، نظر میدم برای پروردگار عالم نباشه، پناه وزاد پروردگار عالم که انسان کالای سیاه حتی ببشه و برای خدا نبشه، برای نام و نمود ببشه و مخصوصا خواهرای عزیز ازمو که برای استایل و برای نشان دادو که است ای کالا ها را ببشه. اینها تمامش اینا شرک گفته میشه، اینا اخلاص گفته نمیشه و او پیغام اصلی ابا عبدالله علیه السلام که در سرزمین کربلا جلوگر شد
و او اخلاص بود، او خدا بود، او را مو کس از دیس خوبید خدای نخواسته. و متاسفانه کم جملات شاید تلخ باشه در منی سوسایتی از مو، چی از عزاداری بگر، چی از خوشی بگر، چی از دیگه اجتماعی کارها بگر، یا مفادات ذاتی است یا مفادات دنیوی است، یا که است اگر نام نباشه فقط نام و نمود است. لذا نکته تربیتی کربلا مو انسان مینگرنه که در منی سرزمین کربلا خود جلوه‌گر کرد و مو باید درس از سرزمین کربلا بگیری. برای خدا باید کار کنیم، برای خدا. ما همیشه این نکته را بسیار تاکید کردم که اخلاص که یکی از درس‌های آشکار کربلا هست، یکی از نکات تربیتی آشکار اخلاص است. این را شما باید طرفش توجه بدیم.